ببین تو هر چیزی رو که بفهمی منم میفهمم. خب شدم اهل نااهلی وقتی به اراده بی ظرفیتم دوده تو دست بچه ها چسبید. دادمش تو یادمه دیدمه دوست دارمش. 2 سالیم هم جا افتاد دیگه حساب هرچی پول خورد دارمه. بازش دادم چی بزرگ شدیم اگه این گوهی بدیم تو فوت کنیم. الکی سیگاری شدم اصلا به این حرفا نمیخواد تو رو کنیم. یه نقش شد دو نقش شد پاچه شدم اون که سیگار همیشه لاهنگ گشت و شب از صبح تو خیابون وقت کشت و شب دیدمه تو ساینا باب دوست داشت. همونجا تموم شد دیگه هرچی روم نمیشد گم شد. هرچی باز بود توی لوی مامان خشا قلته گرم شد. شدم پا کار بیننه بابا با توپ میکردیم کانالا تر و چالا غلافشون زیر 100 تا اشکالا گلو کشیدم و پام شد و نشه بازم درک خوردم آجی گفتم اصلا مردم آجی فردا شرچی گل کشیدم 10 برابرش تو دلم گل پلاسید. هر رو اخلاق من ترقب مورچه داد میکشید میرفتم عقب لبالا چه خوشگاهی من کف دهنم خودم فوتی و صف نشبقدم. حالا خوب نم هیچی جز پیل گلم و تو جوب نبام ای دادم تو نگه داشتم سوخ گلو چما گذشت تو تنم پوشتم من مونده بودم و فسی دیگه منو نمیشناخت تو خونه کسی. مامان دیده رو چشام کاسه خونه چزی بابا فهمیدم سرش شد مصفی. منم بعضی وقتا میاد تو سرم که برم اما اگه بپرم خانواده چی رفیق شعرهای عاشقانه چی قرقر الکل اگه فکر کردی خیلی گرگی بیا لای ما بشین خودت هم میدونی رسوندن یه سری اوضاع اصلا کار واژنی. دستمو میگیره سفتر به میگه کی از تو بهتر تو که تنها رو پاتی بعد تنهایی بپر بهش میگم تو خیالی کنارم تو پرواز قبل 2 تا بالم و دادم الان فرشته ها هوا منو دارم ما زنده ایم هنوز آدم و آهن. قصه من قصه شب فریاد درون قصه درد. قصه من مثل یه مرد که ساقی مردم و دشت شهره. قصه من پرواز بود اما فشاری رو زیریم نبود. قصم مثل فرهاد بود اما هیچ کجا شیرین نبود. قصه من جرأتم بود که دلیل محکم قدرتم شد. قصه من سختنم بود که دلیل محکم بردنم شد. قصه من عین فیلم بود که دلیل داشتن دشمنم شد. و قصه من خود زندگیم بود که دلیل محکم مردنم شد. قصه من کامل شده یه عاقل که جاهل شده. شک من به دنیا باطل شده هیچ شرخری نمیتونه پاسش کنه. یه مرد که تلخی رو یادگار داشت زندگیشو گذاشت با 4 راه. رفاقتی بود که جای کار داشت آره اینجاست جای کار داشت. قصه من حرفای منه مهم نی آخر و عاقبتش چیزی که الان مال منه پس اول و آخر عاقبتش. قصه من بی فردایی بود خون و عشق و بی پروایی بود بدنی بود که تو گرما میسوخت. قصه من خود تنهایی بود شر تو دنیای آروم من افکار منم قانون من افکار تو اگه قانون بشن. قصه من میشه قانون شکن نمیتونن با من بازی کنن واسم محکمه سازی کنن. مجرم منم جرمم صداست زندان اتاقم قاضی خودم. قصه من تاریکی بود که دلیل محکم دیدنم شد. قصه من خاموشی بود که دلیل محکم شیونم شد. قصم شیرینی شباست که دلیل الکل داشتنم شد. قصه من سردی هواست که دلیل کندن گپشنم شد. قصه من چاق زدن بود تو صورت هنجار زدن بود. دستی زیر پر و بالم نبود با دست خالی باد زدن بود. قصه من تیغ و خنجر مرد تنهای پیر و شب کرد حرف پناهی با سیگار من آزادی بعد تیر و بهمن. دنیا این دهن پارم و دید این انگشت اشارم و دید این و زیان تو کارم و دید خودش رو بین کرد یا منو فیلم. سکانس اول لبخند سکانس بعد مانم و دید سکانس بعد چون کندم سکانس بعد مانم و چی سکانس بعد جای خلوت دفتر و کتاب و ساعت و کی سکانس بعد توی شلوغی جنگ بین آدم و دید سکانس بعد مادر و کی چون بالاخره تن پارم و دید رسیدی به آخر فیلم سکانس آخر شارگ و تیر. با یه اصلای تنها بذار میخوام هر روز با اینه شلیک کنم. من نفرین شدم شبریت شدم پرسپکتیوم رو حفظ میکنم نمیخوام هندیش کنم. یادم 5 سالم بود توی خونه یه اتاق بودیم زمستونا بود سرما بد جور و شب و لرزون. تو حیات خونه مردم برا دستشویی رفتن صف میبستن وقتی میرفتی بیرون هرچی توی خونه بود و کف میرفتن. رو خروس لاری شرط میبستن همش دعوا و سر شکستن. یه مردم گوشه نشسته و فقط تو فکرش گنج و کندن. هروئین هویه هروئین متر هروئین نقشه گنج 9 متر از این تپه تپه بعد با هم تنها این هفته نیومد هفته بعد چرا به من برنگشت. گفته سه‌شنبه میام و من هر روز توی سه‌شنبه فقط دوم دبستان بودم از مدرسه به سمت خونه به سرم فریاد میکشید دستمال کاغذی نرم کوشش دادم یه سر تکون و رفتم پش اومد سمتم و شروع کرد کتک زدن بازم کاغذم افتاد رو منو بلندم کرد. آرتیست بودنم و صدا مینازم نه برام
برام مهمه لباس قیافم از همون روزی که 2 نفر شدم تو آینه برای خودم کلاس میذاشتم. میدونی که برا شعرام شارک، میدونم که توی نگام چی هست. من بندتم و اگه چشام سیاه رفت قول بده ببخشی چراغ واسم. مهم نی برام تخمم ترس، نمیخوام شهرت خاص. کجا میخوای بری نوکرتم؟ مگه نمیدونی مردن تش؟ مگه نمیدونی فانی عمرا بازی چین برا بازی دوستا؟ مگه نمیدونی حقتو خوردن؟ مگه نمیدونی لاشی دنیا؟ مگه نمیدونی وقتی بچه این مجله میکنیم زود بزرگ بشیم؟ یه وقتی میفهمیم که اشتباه کردیم که شدیم یه پوست گلفته پیر. میدونم اینا رو مهم نی برام، باید تو خودت چی خلاص. میدونم تو هم مثل من شدی دیگه مخدی جواب. خودشو کشت همون روز، همون رو که اتونی باشید، همون رو که واسه چند دقیقه تن و داد و گرفت پول ناچیز. رنگ روزش مثل نور آجیل، کوچه رو بس دنبالش رو به ماشین میزنن دست بهش. هم و لاله و چیک نمیزنه چون اونش بنده به دول آجی. خریدار تنشن نشوش بدجور به خونه همه تشنست. عبدار دنیا بده کار پیش بد تک وایس داده انگار رو به روش کشور. کی میتونه داورشه؟ تقصیر کیه؟ اونم دلش میخواست مادرشه. یکی بگم شاید سخت باورشه ولی بدون یه سریشون میان با بچه. دنیای گویه میدونی، اینجا دور گل خودیه میدونی. هرکی رسید زد نقابی به پیشونیش چیزی از بازار داغ کلیه میدونی. اینجا خیلی وقت تو خطره، بالا پایین رو برش گرفتار سرماس. رست جشن گوز بی پدره پر مغز بیونره ولی آزم ناز خار بد خوش. خدا خیلی وقت خوابیده و دیگران دلیلش هم این همه سوالای بی جواب. بچه کوچیکی که میگه خواهش یکی بخر با چشای بیگناهش. میدونی چیه ها؟ منم با این دنیا لجم، با پول لجن، با خلق دو پای بچه. 100 دفعه کردم سیب و بچه دیگه تشم بستم به کیرکچه. تنت پر از زخم قبول، صبوری کن سنگی صبور. تو هم یه رو مثل من میشی، عادت میکنی به زخم زبون. تو هم یه روز مثل من سراغ خنداتو باید از عکسات گرفت. دل میکنی از آرزوات کبوتری که نخواد پرواز دلش. یه چه درد بدی بدتر 1000 تا ضربه دری. وقتی دلت کنی خوش به خودی یا تنت پر بشه از جای زخم رفیقت. رو هر غم یه قصه جدید در کی رسید خواست رو هول بده زمین. سنگی صبور میفهممت، تو هم زخمی آدمای پر به صفتی. انقدر تو خودت دیگه نیستی جایی، همیشه بیخ تو کارت مثل بیخ دیواری. درد یعنی که نباشه هیچکی حالیش. چرا پر فیلتر شده زیر سیگاری؟ چرا به خیال همه دنیا شدی؟ چرا الکی فقط میزنی ظلم دیوارا؟ خواب چشماتو کیا دزدیدن که واسه خواب باید یه مش قرص بدی بالا بگو. پس این کوچه پس کوچه های تنگ تو دل سیاه خیابونای شهر، راه بازار آدم فروشا. دل صاف تو رو چند میخرن؟ چقدر میارزه یه دست سودنت؟ چقدر حاضرن پای مرامت بدن؟ اینا مردی رو بوله کرده نبینم تکیه کنی بهشون حواست که هست. اگه باری تزاسمون سنگ پای معرفت تابلوت رفت. اگه یه رو دادی حال به همه حالا تحویلت میگیرم با یه پوزخند. اگه نه حسی واسه رفتن است نمونده رمقی واسه موندن. یکی اون بالا حواسش هستت حتی اگه همه یادشون رفت رو. پایان هر چیزی تلخه، حتی غمگین پایان هفته. باز میشکنم واسه گرون یاد بابام که از پیشم خیلی رفته. یاد دوستای جینگم دبیرستان، یاد فوتبال تیمم. باز بخندم از ته دلم غم فردا که باز باید مدرسه برم. استرس خوندن شعرها، اجازه آقا معلم و املا. صحنه‌های دیروز انگار خیال بافی توی زنگای انشا. یادش به خیر آقا رحمتی، بد کردیم کتش و خط خطی. اون روزا بد خندیدیم ولی چکشو زد جمعه لعنتی. جمعه ها غمگین بد مغزم بد میدرد. چرا ابری هوای قلب؟ چرا هیچی نیست برام دفای درد میکنه باز تو گلوم رونه. ندارم حوصله چتشونه، میگیره آروم و قرارو از من زود میزنم بیرون از خونه. هر روز خیابون پر ولگرده ولی جمعه ها سود و کور دل سرده. انگار اون بالا کنج اتاقش خدا هم نشسته کس کرده. جمعه رو با غم آمیختن تو پیالم انگار سم ریختن. ساقیای سنگین پیمون توی پکم اشک خدا ریختن.